توی خندوانه طبق رسممون 25 ثانیه با هم میخندیم. شما هم آماده ما هم بخندیم؟ نه میشمریم. نفس بکشیم. دومی، سومی، چهارمی رو نگه داریم. 1 2 3 3 ثانیه گذشته. بیشتر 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 بیشتر. بریز بیرون. 10 ثانیه گذشته. بیشتر. 5 ثانیه. من میخوام براتون از تجربیاتم از خندوانه حرف بزنم. این تیشرتی که تنمه هیچ ربطی به خندوانه نداره. این عناصر نقاشی آقای رنه مگریت، نقاش بلژیکیه که من خیلی دوستش دارم و با اون یک طراحی جدید اتفاق افتاد روی تیشرت و من خیلی خوشحالم که عناصر نقاشی آقای مگریت رو به تن کردم. مگریت یه اصطلاحی داره میگه که جنگ بزرگ. میگه هر چیزی که داره دیده میشه داره مانع از دیده شدن یه چیز دیگه میشه. یعنی حتما هر چیزی یه چیزی پشتشه و همیشه این دوتا در تقابلن و در جنگن برای اینکه کدومشون بهتر و بیشتر دیده بشه. ما به نظرم میاد که زندگیمون این شکلیه که همیشه چیزی که داریم ارائه میدیم با چیزایی که واقعا هستیم یا دلمون میخواد باشیم فرق میکنه. برای همین حالمون بد میشه، برای همین دچار افسردگی میشیم، برای همین دچار بیماری‌های مختلف جسمی میشیم، برای همین اخلاقایی پیدا میکنیم که میتونه آسیب رسان باشه به خودمون یا به دیگرون. ما این جنگ بزرگ رو بعضی وقتا میپذیریم، یعنی اینکه چیزی که پشت ما هست میذاریم اون پشت زندگی کنه و چیزی که جلو هست تبدیل میشه به یک چیز انگار واقعی، در صورتی که ما خیلی وقتا لازم اون چیزی که توه رو بیاریم بیرون. من به شخص آدم پر انرژی هستم، آدم شادی هستم، آدم خلاقی هستم، آدم معاشرتی هستم، آدم پولسازی هستم، آدمی هم که یک پروژه تا به حال نداشتم که دیده نشده باشه. من همیشه پروژه هام، چه فیلم، چه تلویزیون، چه تئاتر، همیشه پربیننده ترین های زمان خودش بوده. این رو دارم میگم برای اینکه بگم من سعی میکنم چجوری به زندگی و کار کردن نگاه بکنم که فکر میکنم نتیجه اینا میشه اون چیز، یه بخشیش میشه اون چیزی که من دوست دارم، میشه کارم، ولی همش قطعاً کارم نیست. من آدم شاد مادرزادی نیستم. من بچگی خیلی شیطون و پر شر و شوری نداشتم. من بچگیم یه بچه خیلی معمولی آروم بودم. من یادمه وقتی تو مدرسه بچه‌ها شلوغ میکردن یا شیطنت میکردن، کار عجیب غریب میکردن، معلم اذیت میکردن، همدیگر اذیت میکردن، من فقط تماشا میکردم، چون ترسو بودم، چون که فکر میکردم که من اگر خلاف این که تو بهت بگن یه بچه خوبی هستی یه کاری بکنم، این به ضرر منه و من همیشه باید یه جوری باشم که مورد تایید مثلا معلم، ناظم، مدیر قرار بگیرم. در صورتی که هرچی بزرگتر شدم فهمیدم یه شوخی گنده است که ما رو اینجوری دارن تربیت میکنن
که حتما باید مورد تایید آدما قرار بگیریم. من اصلا لازم ندارم مورد تایید شماها قرار بگیرم، ولی به شدت دلم میخواد کنار شماها زندگی کنم. دلم میخواد شماها دوست هم داشته باشین، ولی در صورتی که من رو وادار نکنین کار عجیب غریب بکنم، یا من رو وادار نکنین که جوری که دلم نمیخواد زندگی بکنم. من توی زندگیم یاد گرفتم که باید برای ادامه حیاتم شاد باشم، چون دنیا و زندگی انقدر چیزای وحشتناکی میتونه داشته باشه، انقدر چیزای غم انگیزی میتونه داشته باشه که قدم از قدم برداشتن کار وحشتناکی میشه. من این بچگی که دارم بهتون میگم که ساکت بود و تماشا میکرد، خیلی زود فهمید با خندوندن دیگران میتونه جلب توجه کنه و میتونه اون تاییده رو بگیره. یه ذره ممکنه حرفام توشون ضد و نقیض به نظر بیاد، ولی قطعا اگر قضاوت هم نکنین و حوصله بکنین، فکر میکنم بتونم خودم رو برسونم به یه جایی که فکر میکنم تو ذهنم چیدم. این بچه شروع کرد به بازی کردن و ادا درآوردن و شو اجرا کردن. مثلا یکی از چیزایی که یادمه اینه که من 4 سالم بود و فک و فامیل جمع می شدن خونه ما برای اینکه من پرفورمنس بدم، برای اینکه شو بدم. واقعا و کارهای احمقانه و بامزه میکردم. یکیش این بود، بابام برای من یه دونه چوب با 2 تا نمیدونم چی بود، در فکر کنم کنسرو بود، قوطی کمپوت بود فکر کنم، درست کرده بود مثل هالتر. بعد اون موقع آقای نصیری قهرمان جهان شده بود، بعد یادتون بیاد من میمدم، بعد اکشن و اکتی هم که یادم این بود که میومد گچ میزد، هیچ وقتم نمیفهمیدم تو بچگی اونایی که داره زیر زبونش میگه چیه. یا علی این یه اکتش بود. بعد یادم یه دونم در 2 ضرب داشت، این بعد این، و برای اینکه هیجان رو در جمع بیشتر کنم بعضی وقتا موفقم نمیشدم، یعنی مینداختمش. با همین چیزا و همین که دیگران میخندیدن به نظر اومد چقدر باحاله، چقدر خندوندن دیگران باحاله. ولی اون موقع خندوندن دیگران برای من معنی تایید گرفتن داشت، یعنی اینکه منو دوست داشته باشین، با من مهربون باشین. آره من فهمیدم که خندیدن و شاد بودن در یک جمع فضا رو امن‌تر میکنه. این پس شد یک دریافت من و یک چیز خیلی مهمی که من تو زندگیم یاد گرفتم از بچگیم. و هرچی بزرگتر شدم، خب وقتی که تصمیم گرفتم بیام توی رشته نمایش، وقتی تصمیم گرفتم بازیگر بشم، کارگردان بشم، از اون موقع کمدی رو بیشتر انتخاب کردم و واقعا هم تو کمدی تونستم یه کارایی بکنم. تونستم هم من برای اولین باری که در تلویزیون به شکل جدی در یک سریال بازی کردم، خانه سبز، تو کار بسیار مهمی شد، به خاطر اینکه تمام آدمایی که تو اون گروه بودن همشون درجه 1 بودن. آقای خسرو شکیبایی، بیژن بیرنگ، مسعود رسام، خانم معین ترابی، خانم نادره، اینا همشون آدم‌های فوق‌العاده زمان خودشون بودن و فکر می‌کنم بعد از زمان خودشون هم همچنان نظرها راجع بهشون همین باشه. تدکس از لحظه که وارد شدم اینقدر قانونمند بود که همش میترسم خارج از قانونش عمل نکنم. پام بیرونه. چای رو باید جوری به خصوصی میخوردم، شکلاتی که بود و بعد جوری به خصوصی میخوردم، بعد یواشاش داشتم میترسیدم نکنه مثلا روش خوردن این از دهان نباشه. واقعا چیزی که هست بذارین واسهتون ادامه بدم. من چند دقیقه دیگه وای یادم رفت زمان بگیرم، خدای بزرگ زمان یادم خیلی برام مهم بود که به حساب بکنم از تایمم. تون بگم ماجرا این شد که من آدمی بودم که هرچی بزرگتر شدم فهمیدم باید انتخاب کنم شاد بودنو
من اگر ولم بکنن میتونم افسرده باشم، میتونم معتاد باشم، میتونم الکلی باشم، میتونم کاملا بی‌انگیزه باشم، میتونم خیلی چیزای بد و منفی رو جمع بکنم رو خودم. ولی واقعیت اینه که من تصمیم گرفتم یک روزی وقتی عقلم رسید به این که چجوری میتونم زندگی بکنم و توی دنیایی که میخوام زندگی کنم چیکار باید بکنم، تصمیم گرفتم شاد باشم و این شادی رو منتشر کنم. برای همین خندوانه رو ساختم. توی خندوانه اتفاقات بزرگی افتاد. اتفاقات بزرگش این بود که آدم‌هایی اومدن توی استودیو و آدم‌هایی تو خیابون جلوی منو گرفتن که گفتن یعنی تموم شد وقتم؟ آره؟ نه. قانونش رو بهم بگین وقتی که تموم میشه چه اتفاقی میفته؟ اینجا منفجر میشه، سوراخ میشه، من میرم تو. آدمی اومد جلوی من گرفت، گفتش که آقای جوان، من دخترم 1 سال بود افسردگی گرفته بود، از اتاقش بیرون نمیومد بعد از گرفتن دیپلمش و من و پدرش نمیدونستیم چیکار کنیم. از یه شبی شروع کرد برنامه تو رو نگاه کردن و شروع کرد به خندیدن، شروع کرد به شادی کردن، شروع کرد خندید و ما از این که دخترون از اتاقش میاد بیرون و میشینه با ما میخنده ما اصلا حیرت زده بودیم. و میگه الان دیگه با دوستاش قرار میذاره جمعه ها میره کوه. آدمی که 1 سال از اتاقش بیرون نمیومد. آدمی توی استودیو منو صدا کرد، یه خانم خیلی لاغر، یعنی پوست و استخون، صدا کرد منو، گفتش که آقای جوان، هیچ ابایی هم نداشت از اینکه دیگران بشنون، گفتش که من یه چیزی بگم. سکوتم شده بود، مثلا 100 نفر آدم داشتن میشدن. گفتش که من یه بار با وایتکس خودکشی کردم، ریم، معده‌ام، اینا همه آسیب دید، نجاتم دادن. میخواستم دوباره این کار بکنم. از وقتی برنامه تو رو دارم میبینم احساس میکنم دیگه نمیخوام خودکشی کنم. من تا آخرش باهاتون هستم. هر شبم شوهرم بچه‌ام شما رو دعا میکنن. ما شادی داریم میکنیم. ما یاد گرفتیم که باید خودمون رو شاد بکنیم. یا یه دختری اومد یه شب گفتش که ما داشتیم، من می‌خواستم برنامه رو شروع کنم، تماشاچی هم نشسته بود، گفتش که امشب سالگرد خندوانه است. گفتم یعنی چی؟ گفت پارسال همین موقع خندوانه شروع شد. برگشتم به بچه‌هامون گفتم که آره، اونا گفتن نمیدونیم، رفتن سرچ کردن اومدن گفتن آره. گفتم چقدر ما حواسمون هست که سالگردمونه و اینا، یه کیک بگیرین. برنامه رو شروع کردیم، اون شب جشن گرفتیم و دست و شادی و سوت و اینا. تموم شد. دختر گفت من باهاتون کار دارم. اومد نشست، گفتش که میدونی چرا من میدونم که امشب سالگرد خندوانه است؟ گفتم نه. گفت وقتی برنامه تو شروع شد من عاشق شادیم. این کاری که نگاه کردم احساس کردم چقدر کار باحالیه. وقتی تبلیغش رو دیدم، وقتی شب اول دیدم خیلی خوشم اومد. احساس کردم این برنامه مال منه. من یه بچه 2 ماهه داشتم. فرداش آب جوش ریخت رو بچه‌م و مرد. و من تونستم با برنامه تو که تقریبا 6 ماه وجود داشت، تونستم خودم رو سر پا نگه دارم. بعد من گفتم خب بچه دوباره ازدواج فلان، دیوونه شدم یهو، مثلا احساس کردم باید یه کاری بکنم براش. گفتم خب دوباره بچه دارشین با شوهرت فلان کنین. نه، گفتش آقا چیکار داری به تو چیکار داری به من؟ گفتم نه خواهش می‌کنم فلان. گفت من یه بچه دارم بزرگ، اینا خیلی هم باهاش خوبم و اینا. گفتم نه، دوباره برای اینکه اون یادتون بره. گفتش که ببین فردا سالگرد بچه‌مه، من الان اینجام، یعنی حالم خوبه و تونستم غلبه کنم به وضعیتم و تونستم الان سر پا باشم. و شبی که سالگرد فوت بچه‌م، الان تو استودیو هم با شما 6 ساعت دست زدم، خوندم، خندیدم، آواز خوندم. ما تو خندوانه کاری که داریم میکنیم اینه که داریم یاد میدیم به آدما که شاد بودن و شاد زندگی کردن کاملا یک چیز اختیاریه. هیچ کس نمیاد به تو شادی رو اینجوری تحویل بده. مثل هر چیز دیگه زندگی ما باید براش تلاش بکنیم. باید هر جوری که بلدیم، با قلقایی که خودمون از خودمون میدونیم، با روشایی که بلدیم، خودمون شاد نگه داریم و این شادی رو منتشر کنیم. من با خندوانه میگم دیگه الان تایید گرفتن نیست. من با خندوانه سعی میکنم جامعه‌ام رو شاد کنم که این جامعه احساس آرامش بیشتری بکنه، لااقل برای اینقدر، لااقل جرقش تو ذهنش بخوره که فرق شاد بودن و شاد نبودن چیه. که وقتی من میرم توش و میگردم و میخوام خرید کنم، میخوام راه برم، میخوام با آدما سلام علیک کنم، نگاه بکنیم همدیگر رو، احساس میکنم که چقدر بهتره. حداقلش برای من این اتفاق افتاد. وقتی منو میبینن لبخند میزنن و این لبخند
لااقل منو میتونه گول بزنه که چه جامعه سرحال باحالی. و این خیلی برای من خوشحاله. این دیگه تایید گرفتن نیست. من جامعه‌ام رو لااقل برای خودم تبدیل کردم به یک جایی که یه ذره احساس کنم آدما یادشون نرفته که لبخند بزنن، آدما یادشون نرفته که میتونن شاد باشن، میتونن حالشون خوب باشه. فکر میکنم زمانم تموم شده، نه؟ یکی به من بگه این چرا اینجاش بی قانون شد 2 دقیقه. همین. و تحقیقاتی که ما راجع به خنده و شادی کردیم از 2000 مقاله‌ای که در کلینیک ها و بیمارستان ها و مؤسسات تحقیقی دنیا منتشر شده بود توسط آدمای بزرگ و گروه های بزرگ، چیزهایی راجع به خنده و شادی وجود داره و ثبت شده است و کاملا رسمیه که شبیه جادوه، شبیه معجزه است، شبیه قصه است و باور نکردنی ان، ولی واقعی ان. ما خندوانه برای من شبیه نیستش که من یه شبیه برنامه‌ای بسازم شما خوشتون بیاد یا نه. خندوانه برای من شبیه یک باشگاهیه برای یادآوری شاد بودن. متاسفانه خشم ما انقدر زیاد شده نسبت به خیلی چیزا که بعضی وقتا ممکنه تو تحلیلامون، توی واکنشامون دچار اشتباه بشیم. هم من به کارم، هم من به تماشاچیم، هم تماشاچیم به برنامه، هم به من و هم چیزهای دیگه. من فقط با این جمع میکنم برای اینکه دیگه ادامه بیشتر نمیتونم بدم. اینکه من خندوانه رو و نوع زندگیم رو کاملا انتخاب کردم، مثل هر کس دیگه‌ای که میتونه انتخاب بکنه و مطمئنم با شاد بودن، با خندیدن هم جای امن‌تری برای زندگی داریم، هم خلاق‌تریم، هم به نظرم میاد که هر چقدر که عمرمون هست و میتونیم با کیف بیشتر. اینم بگم تموم. از 5000 پیرزن و پیرمردی که در آستانه مرگ بودن، فکر میکنم در سال 2005، یک سوال پرسیده شد از 5000 پیرزن و پیرمرد: افسوس زندگی چیه؟ خیلی جالبه. 100 مورد جواب دادن ولی 5 تاش توی همشون مشترک بود. کاش کمتر کار میکردم، کاش کمتر حرص پولو میخوردم، یعنی کاش کمتر نگران پول بودم، کاش بیشتر با رفقام و آدمایی که دوستشون داشتم زندگی میکردم، کاش بیشتر مسافرت میرفتم و کاش بیشتر شادی میکردم. عمرمون معلوم نیست چقدره. به نظرم میاد که تا میتونیم تو این دنیا کیف کنیم. اصلا مهم نیست چقدر آدمای بزرگ یا مهمی میشیم. مهم اینه که شاد باشیم، خوشحال باشیم، کیف کنیم. ما به دنیا اومدیم برای کیف کردن. هر کی هر جوری بلده کیف کنه و این کیفشو بتونه منتشر بکنه تا بقیه هم یاد بگیرن، یادشون بیاد که خوشحال بودن مهمترین کاریه که ما ازمون برمیاد. مخلصم.